مسئول هماهنگی مناظرات شما بودم اگر خاطرتون باشه. اسم شما بنده رو یک دادید مناظره برای را مناظرات. خواستی، علا کل حال من نیومدم اینجا که با شما جر و بحث بکنم. مسئولش آقای نبودی من جانم. نیومدم اینجا با شما جر و بحث بکنم. مسئول هماهنگی مناظرات حضرت علی. چند تا مناظره شما هماهنگی کردی؟ جانم شما چند تا مناظره هماهنگی کردی؟ خودتون ما کسی رو هماهنگی نکردم. همین گروهی که با هم خب دیگه داشتیم استاد، حالا شما فراموش کردید. ما او اصلا من هیچ کاره بودم. گروه هماهنگی ادعایی ندارم. تماس ها نبود، تماس ها بودون که در اونم زیاد فعالیت هم که اصلا نداشتی که همکاری بکنی. همکاری چندان اونجا هم نداشتی شما. فعالیت آنچنانی ما شما ندیدیم. الحمدلله اصلا همکاری هم فکر کنید نکردم من. بله من اصلا همکاری هم نه خب یعنی شما از تعالی که اینجا منت میگذاری، منت میگذاری که من با شما دیگر همکاری نمیکنم. به تو پول نمیده. دوستانتون نه و من مسئول کامنت دیگران نیستم.